بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زنان در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته به یکی دیگر از حقوق مهم زنان در اسلام اشاره داشتم و اون سخنانی داشتیم پیرامون حق میراث در اسلام برای قشر زنان. در نشست گذشته بیان شد بر این که میراث همچون دیگر حقوق از حقوق مشروعه و مهم و مسلم قشر زنان می باشد. میراث زنان و به طور عموم میراث در اسلام در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی بیان شده است و عنوان شد در نشست گذشته بر این که با توجه به این که دشمنان دین مبین اسلام در طول تاریخ اسلامی زیرکانه وارد عمل می شوند، زیرکانه شبهات و انتقادهای خودشون مطرح می کنند، که در مقابل متاسفانه یک قسمی هم از مسلمانان دچار لغزش می شوند، تسلیم این گونه فریب ها می شوند و فکر می کنند که بله واقعا دین مبین اسلام در جانب حقوق به قشر زنان هم ظلم و جفا روا کرده است، در صورتی که چنین نیست. تنها دینی است که حقوق زنان در اون به طور واضح و روشن بیان شده و به طور کافی و وافی اعلام شده در دین مبین اسلام. اما همونطوری که عنوان شد، متاسفانه دشمنان اسلام برای ضربه زدن به دین مبین اسلام و برای ضربه زدن به ریشه اسلام که قرآن و سنت نبوی باشد، به این گونه شبهات متوسل می شوند، وگرنه نمی توانند به طور مستقیم وارد معرکه شوند، نمی توانند به طور مستقیم وارد بحث و گفتگو شوند با قرآن و سنت. تنها راه چاره برای دشمنان اسلام این است که زیرکانه به این گونه مسائل متوسل شوند، عوام فریبی کنند، تا اینکه در نهایت به نقشه های شوم خودشان برسند. اما به این نکته باید توجه کرد بر این که الله واحد عز و جل از دین خودش محافظت می‌فرمایند، از کتاب خودش محافظت می‌فرمایند، از سنت نبویش محافظت می‌فرمایند. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. هر چقدر که دشمنان اسلام زیرکانه وارد عمل شوند، نقشه کنند، در واقع نقشه هایی طراحی کنند، اما در نهایت ناکام میمانند، چرا که طرف اونها آفریدگار عالم می باشند، طرف اونها خالق بشریت می باشد. از این رو هر چقدر که و مکر الله والله خیر الماکرین نقشه می کنند، نقشه های طراحی می کنند، چاره اندیشی می کنند، اما
این چاره اندیشی اونها، این نقشه های شوم اونها در مقابل الله واحد عزوجل ناچیزند. پس اینها مکر میکنند، اما مکرشان برباد میرود. ممکن است در مقطع زمانی بتوانند یک سری از مسلمانان فریب دهند، از جهل اونها، از بیسوادی اونها و یا از روی حسن نیت اونها سوء استفاده شود و در واقع برای مقطع زمانی اونها را شکار کنند. اما این شکار پابرجا نیست، موقتی می باشد. اینجاست که الله واحد عزوجل بر خود لازم دانسته و متعهد شده است که من این قرآن را نازل نمودم و این قرآن را حفظ می کنم. خود الله واحد عزوجل، خود باری تعالی متکفل حفظ قرآن کریم شده است. الان زمانی که یک مغرضی، یک دشمنی بیاید و آیاتی چند از قرآن کریم در مورد به عنوان مثال میراث زیر سوال ببرد و بگوید که این دین مبین اسلام در جانب حق میراث به حقوق زنان جفا نموده است، ظلم کرده است. اما اینجاست که این شخص مغرض و این دشمن می تواند برای مقطع زمانی ممکن است که بتواند موفق شود در القاء این شبه هایش، اما در نهایت بسیارند از این منتقدین که در واقع از روی جهل و بیسوادی منتقد بودند و بر عقلشان تکیه نمودند، بسیار از اینها در نهایت آمدند که از قرآن کریم انتقاد بگیرند، شبههایی وارد کنند، در نهایت به فضل الله واحد عزوجل متأثر شدند و تسلیم شدند و ایمان آوردند. چرا که قرآن کریم راهنماست. قرآن کریم هر کسی که اون را با تعمق، با تدبر تلاوت کند هدایت می شود. قرآن کریم هدایتگر است. الله واحد عزوجل قرآن کریم نازل فرموده که هدایتگری باشد برای عموم بشریت. از این بابت الله واحد عزوجل در اولین آیات قرآن کریم می‌فرمایند که الف لام میم ذلك الكتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. ذلك الكتاب لا ریب فیه. کافی است که یک شخص فقط همین یک آیه تلاوت کند، چندین بار با تعمق تلاوت کند و تفکر کند و تدبر کند، به این نتیجه میرسد که قرآن کریم هیچ شک و شبهه‌ای در اون پیدا نمی شود. قرآن کریم هیچ نقص و نقیصه‌ای در اون یافت نمی شود. ذلك الكتاب لا ریب فیه. شک و شبهه‌ای در این کتاب نیست و هدایتگری است. پس اینجاست که همانطوری که عرض شد الله واحد عزوجل این قرآن نازل فرموده و از قرآنش محافظت می‌فرماید. الله واحد عزوجل زمانی که آیات نازل می‌فرمایند و به ویژه در زمینه حقوق و علی الخصوص در مورد همین مورد موضوع مبحث خودمان در جانب حقوق میراث زنان، الله واحد عزوجل در اینجا در جانب حق میراث
بنا به علم و اطلاع الله واحد عز وجل و بنا به حکمت الله واحد عز وجل و بنا به علم غیب الله واحد عز وجل و بنا بر این که الله واحد عز وجل خالق این بشریت می باشد و می داند که چه حقوقی برای این بشریت وضع نماید و به علم الله واحد عز وجل باز میگرد بر این که در جانب میراث چگونه بین افراد تقسیم شود. از این رو خود الله واحد عز وجل حق میراث متولی شده است. در قرآن کریم آیاتی داریم و در سنت پاک نبوی روایت های زیادی داریم. در نشست گذشته عرض شد بر این که اگر یک مقایسه کوتاهی داشته باشیم بین قوانین اسلام و ما قبل اسلام، به این نتیجه می رسیم بر این که ما قبل از اسلام در اونجا قشر زنان از تمام حقوق و علی الخصوص حق میراث محروم بودند. زنان در قوانین ما قبل از اسلام در تمام زمینه ها حقوق اونها پایمال شده است، حقی نداشتند و از جمله حقوق پایمال شده اونها همین حق میراث می باشد. در قوانین ما قبل از اسلام زن ارزشی و جایگاهی در جامعه نداشته، به عنوان یک کالا خرید و فروش می شود، همچون دیگر کالاها فقط خرید و فروش می شود. در بعضی از جوامع بشری زن به گونه‌ای بوده است که زمانی که عذر شرعی به سراغ او می آمد نجس می دانستند، با اون نشست و برخاست نمی کردند، حق نشستن در مجلس نداشته، حق خوردن در اون ظرف و ظروفی که دیگران استفاده می کنند حق استفاده نداشته. این زن بایستی گوشه نشین شود، منزوی شود، در یک گوشه‌ای بشیند و تا اینکه این دوران عذر شرعی خودش سپری کند. توجه فرمایید تا این حد در بعضی از جوامع نگاهشان به حقوق زنان چنین بوده است. اما این اسلام آمد که تمام این مسائل را خط بطلان کشید، خط قرمز کشید. تمام این قوانین گمراه و منحرف و ضد بشریت و ضد انسانیت و علی الخصوص ضد قشر زنان اصلاح نمود. دین مبین اسلام آمد و در مورد به عنوان مثال همین قضیه‌ای که عنوان نمودن در جانب عادت ماهیانه زنان آمد اصلاح نمود، نشست و برخاست، خوردن و الاخری، تمام اینها هیچ مشکلی نیست، چرا که یک انسان نجس نمی شود. اصلاح نمود که یک زن زمانی که از این عذر شرعی برخوردار می باشد چه اموری ترک و رها کند، از چه مواردی در واقع منتهی شود. اینجاست که دین مبین اسلام آمد و این مسئله را اصلاح نمود و این در وقت خودش به اذن الله واحد عز وجل به طور مفصل مسائلی عنوان خواهیم کرد. پس حق میراث یکی از حقوق مهم زنان در اسلام می باشند و همانطوری که عرض شد ما قبل از اسلام حقی به عنوان میراث نبوده. اینجاست که زمانی که سرور بشریت علیه الصلاة والسلام
مبعوث شدند و اینجاست که با توجه به آیات کریمه قرآن کریم و با توجه به احادیث نبوی حقوق میراث زنان عنوان شد. در همان ابتدای امر بعد از بعثت رسول الله علیه الصلاة و السلام، بعد از بعثت پیامبر علیه السلام، با توجه به اینکه در واقع هنوز اسلام غریب بود، بیگانه بود، کم کم به صورت تدریج این قوانین الهی در جامعه تطبیق شدند. از این بابت یک بانوی خدمت پیامبر علیه الصلاة و السلام مشرف شد و شکویه‌ای داشتند نزد رسول الله علیه الصلاة و السلام. مشکلش در جانب میراث عنوان کرد که یا رسول الله، من دچار این مشکل شدم. حال چرا دچار این مشکل شده است؟ چرا که همون در واقع همسر خودش یا همان خانواده و به طور کامل کل جامعه اون روزی بنا به قوانین ما قبل از اسلام زن و یا دختر از میراث چیزی نمیبرند، اصلا میراث بر عنوان نمیشوند. زمانی که یک میراثی میمان، یک ترکه‌ای میمان، همه متعلق بود به قشر مردان. روایتی داریم که جاءت امرأة سعد بن الربيع وقالت يا رسول الله هاتان ابنتان سعد بن الربيع وقتل ابوهما معك في يوم احد شهيدا. یک زنی خدمت پیامبر علیه الصلاة و السلام مشرف شد و عنوان کرد یا رسول الله، این دو دختر فلانی، که این فلانی شخصی به نام سعد بن الربيع رضی الله عنه، و این سعد بن الربيع در غزوه احد به شهادت رسید و این عمهما اخذ مالهما ولم یدع لهما شیء، و عموی اونها الان تمام دارایی اونها را سلب نموده، گرفته و به اونها چیزی نمیدهد. اینجاست که آیات میراث نازل میشوند و اینجاست که رسول الله علیه الصلاة و السلام حق میراث به این زن و به این دو دختر در واقع پرداخت می شود از جانب رسول الله علیه الصلاة و السلام. اجازه بفرمایید با توجه به این که الان وقتمان تمام شده است، همین روایت به اتفاق آیات مواریث به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.